بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث دینی ایمانی در خدمتتان می باشم. به نهایت در واقع مبحث حدیث نبوی علیه الصلاة والسلام رسیدیم. در این چند جلسه در مورد حدیث نبوی علیه الصلاة والسلام مسائلی به سمع حضور شما سروران گرامی رسانده شد. حدیثی که پیامبرمان در اون میفرمایند که از 7 گناه مهلک دوری جویید و این 7 گناه یکی پس از دیگری پیامبر ما علیه الصلاة والسلام نام و ذکر فرمودند و این 7 گناه در واقع به ترتیب یکی پس از دیگری در این چند جلسه شرح داده شدند. آخرین مبحث از این 7 گناه کبیره این است که قذف المحسنات المؤمنات الغافلات. این هم یکی از گناهان کبیره می باشد که در واقع پیامبر ما علیه الصلاة والسلام باز هم در نهایت این روایت به اون اشاره داشتند. قذف المحصنات المؤمنات الغافلات به چه معناست؟ یعنی این که در واقع متهم کردن زنان پاک به فاحشه. متاسفانه بعضی از افراد همیشه ورد زبانشان این است که در واقع بدیها را، زشتیها را، هرچی که با زیبا در واقع در تضاد باشد و هرچی که با قرآن و سنت در تضاد باشد و هر چیزی که مخالف عقل و نقل صحیح هم باشد اینها پخش و نشر میکنند. در آیات دیگری داریم بر این که اون افرادی که کمک میکنند به اشاعه فحشا، به اشاعه منکر، یعنی چه؟ یعنی اینکه منکر را، زشتی ها را پخش میکنند، بازنشر میکنند، در مجالس عنوان میکنند و شاد و خوشحالند که در واقع افراد دیگری را غیبت میکنند و در مورد حیثیت اونها مسائلی عنوان میکنند. اینجاست که یکی از گناهان کبیره‌ای که پیامبر ما علیه الصلاة والسلام به اون اشاره میکند همین موضوع، قذف المحصنات الغافلات المؤمنات. پس اینجاست که متهم کردن زنان پاک به در واقع فاحشه. چه بسا زنان پاکی هستند و بیگناه هستند اما افرادی ورد زبانشان در واقع همین اتهام کردن این گونه زنان پاک. توجه بفرمایید یک مورد دیگری هم اشاره کنم بر این که چنین نیست که پیامبر ما علیه الصلاة والسلام در این روایت صحیح فرمایش دادند که اجتنبوا السبع الموبقات. قالوا وما هن یا رسول الله. پیامبر در این روایت میفرمایند که از 7 گناه هلاکت کننده، از 7 گناه مهلک دوری جویید. خب صحابه در اینجا گفتند یا رسول الله کدامند این 7 گناه نیست و نابود کننده، 7 گناه بزرگ؟ پیامبر ما علیه الصلاة والسلام اشاره فرمودند به این 7 گناه. فرمودند شرک است، در واقع زناست، رباست، همین التولی یوم الزحف، قذف المحسنات و دیگر مسائل که در مورد اینها به طور کامل مسائلی عنوان شد. اما این را هم بدانیم که در واقع ذکر این 7 گناه بر زبان پاک پیامبر ما علیه الصلاة والسلام در این روایت بدان معنا نیست که دیگر گناه کبیره ای نیست. نه، چنین نیست. پاره از گناهان هستند که در واقع در اینجا در این روایت ذکر نشدند اما گناه کبیره هستند. به عنوان مثال سخنچینی، نمیمه، به عنوان مثال غیبت کردن دیگران،
پس اینا هم از گناهان کبیره هستند. اما پیامبر ما علیه السلام در اونجا زمانی که این فرمایش دادند، ممکن است در همان زمان سوالی مطرح شده، پیامبرمان این را فرمایش دادند. در جای دیگر، در جواب سوال دیگری، در پاسخ به سوالی که مطرح شده در وقت دیگر، در زمان دیگر، مسائل دیگری هم عنوان کردند. پس اینجاست که ذکر این 7 گناه در این روایت دلیل بر تخصیص نیست، دلیلی نیست که دیگر پس گناه کبیره غیر از این 7 گناه نیست. اما این گناهان کبیره و هلاکت کننده، همانطوری که بر زبان پیامبر ما علیه السلام آمده است. مورد دیگری که باز هم در اینجا اشاره کنم این است که توجه بفرمایید، بحثمان در این چند نشست بحث از گناهان کبیره. خب الان سوالی مطرح می شود، اگر فرد مسلمانی مرتکب این گناه کبیره شود، آیا راه بازگشتی دارد به یا خیر؟ آیا می تواند برگردد؟ آیا می تواند این گناهان خودش را شستشو دهد؟ با توجه به آیات کریمه قرآن کریم و با توجه به فرمایشات نبوی علیه السلام، دین اسلام دین رحمت است و الله واحد عزوجل در واقع از بندگانش درخواست نموده که ای بنده من، چنان که مرتکب گناه شدی بازگرد. یعنی این که بر این گناهی که انجام میدهی، هرچند که این از گناهان مهلکی هم باشد، در واقع استمرار نداشته باش، دست بردار، توبه کن و بازگرد. بله، راه بازگشت و توبه وجود دارد و این از زیبایی های دین اسلام می باشد و این از خوبی های دینمان می باشد که اگر فرد مسلمانی مرتکب کبیره‌ای شد، حق بازگشت دارد، می تواند توبه کند، می تواند اظهار پشیمانی ندامت کند و برگردد. الله ذوالجلال می فرماید والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. توجه فرمایید، والذین اذا فعلوا فاحشة، کسانی که مرتکب گناه شدند، مرتکب معصیت شدند. والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم، یا اینکه به خودشان ظلم و ستم کردند. چگونه یک فرد به خودش ظلم و ستم میکند؟ این که همین مرتکب گناه شود، چه در حق خودش و چه در حق در واقع دیگران. حال این گونه افراد زمانی که مرتکب مخالفت شرعی شوند، ذکر الله، به یاد الله واحد عزوجل میفتند و خودشان را قانع میکنند بله، کسی هست که میتواند گناهان ما را ببخشد. پس رو آوریم به این کسی که میتواند گناهان ما را ببخشد، رو آوریم به درگاه الله واحد عزوجل. توجه فرمایید، ذکر الله و استغفروا لذنوبهم، و طلب مغفرت میکنند. برای چه؟ برای بخشش گناهاشان. پس اینجاست که واستغفروا لذنوبهم و من یغفر الذنوب، چه کسی این همه گناه را میبخشد؟ چه کسی گناهان این بندگان معصیتکار را میبخشد؟ و من یغفر الذنوب الا الله، الله هست، الله واحد عزوجل که این همه گناه را به لطف و کرمش میبخشد. ولم یصروا علی ما فعلوا وهم یعلمون. پس اینجاست که به شرط چه؟ اگر فرد مسلمان مرتکب کبیره ای از کبایر شود، در نهایت این آیه ولم یصروا، در نهایت این آیه میفرماید که اونهایی که اصرار بر معصیت نکنند،
استمرار بر این معصیت نداشته باشند. توجه فرمایید، این امر بسیار مهمی است که افرادی که مرتکب گناهان کبیره میشوند بدانند که راه بازگشت وجود دارد، راه توبه و بازگشت هست و الله واحد عز وجل ارحم الراحمین است و الله واحد عز وجل بندگانش را به توبه بازگشت هم دعوت میکند. پس اینجاست که زمانی که کبیره ای صورت گرفت، اتفاق افتاد، اصرار بر اون کبیره نداشته باشیم. استغفار باشد، ندامت باشد و استمرار بر اون نباشد. و اینجاست که یک فرقی هم بایستی بین گناهان کبیره و گناهان صغیره هم در واقع داشته باشیم. گناهان کبیره گناهانی هستند که بنا به فرموده پیامبر علیه الصلاة و السلام اینها هلاکت کننده هستند، نیست و نابود کننده هستند. یعنی چی؟ یعنی این که اگر فرد مسلمانی در واقع مرتکب این معصیت های بزرگ شود و توبه نکند، اظهار ندامت نکند و اصرار بر این گناهان کبیره داشته باشد، خب اینها میتوانند دردسرآور باشد برای این فرد مسلمان فردای روز قیامت. توجه فرمایید. پس اینطور که گفته می شود لا کبیرت مع اصرار. پس اینجاست که کبیره ای نمیماند همراه بدون اصرار کردن و کبیره ای هم نمیماند بدون چه استغفار. پس زمانی که کبیره ای یعنی گناه بزرگی کسی مرتکب شود، استغفاری باشد و در واقع استمرار بر این گناه و اصرار بر این گناه نبایستی داشته باشیم. مورد دوم این است که گناهان صغیره در واقع امرشان سهل و آسان تر است. پس اینجاست که اگر یک فرد مسلمانی مرتکب کبیره ای شود، گناه بزرگی شود، یعنی این که بایستی در واقع تلاش کند بر این که بتواند این گناه کبیره‌اش را شستشو دهد، اصرار بر این نداشته باشد، اظهار پشیمانی کند. در مقابل صغایری داریم، گناهان صغیره‌ای داریم که اگر این گناهان صغیره بر اونها اصراری داشته باشد یک فرد مسلمان، تبدیل می شوند خود به خود به گناه کبیره. پس اینجاست که در مورد گناهان صغیره هم یک فرد مسلمان بایستی توجه داشته باشد که استمرار بر گناهان صغیره، اصرار بر گناهان همین صغیر یا گناهان کوچک می توانند تبدیل شوند به گناه کبیره. و اینجاست که هر فرد مسلمانی بایستی مراقب اعمال خودش باشد. در جای دیگر الله واحد عز وجل می فرمایند ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلك لمن یشاء. این باز هم رحمت دین مبین اسلام میرساند بر اینکه هر گناهی بعد از شرک قابل بخشش است به اذن الله واحد عز وجل و با رو آوردن به الله واحد عز وجل. پس اینجاست که شرک یعنی در واقع در تضاد با یکتاپرستی، شرک ضد توحید می باشد. شرک در واقع کبیره بزرگی است که در آیاتی چند الله واحد عز وجل در مورد اونها نکوهش کردند. در آیاتی چند الله واحد عز وجل در مورد در واقع رو آوردن به الله واحد عز وجل، در مورد یکتاپرستی آیاتی نازل فرموده و اینجاست که به یکتاپرستان بشارتی داده شده که جایگاه اونها بهشت می باشد. تا زمانی که انسان به شرک رو نیاورد، هر گناهی بعد از اون در واقع قابل بخشش است. فقط این بنده مؤمن متوجه شود که بر اون گناهان چه اصرار نکند، مستمر نباشد،
چرا که خود الله واحد عز وجل میفرماید ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلك لمن یشاء. شرک گناه بسیار بزرگی است، چرا که نقطه مقابل توحید می باشد. پس به رحمت الله واحد عز وجل یک فرد مؤمن بایستی امیدوار باشد و تابع فرامین الله و رسولش باشد. و همانطوری که عرض شد الله واحد عز وجل بندگان خودش را معصوم نیافریده و میداند که این بندگان من معصوم که نیستند، مرتکب لغزش خواهند شد، مرتکب گناه خواهند شد، مرتکب معصیت خواهند شد. از این بابت درهای توبه را به روی اونها گشوده است. از این بابت فرمایش دادند که هر وقت مرتکب گناه شدید بازگردید، توبه کنید. و در جای دیگر پیامبر ما علیه السلام باز هم فرمایش جالبی دارند: خیر الخطائین التوابون. توجه فرمایید. یعنی چه؟ مصداق این حدیث، مفهوم این روایت این است که همه مرتکب لغزش خواهند شد بدون کمترین شک و تردید، چرا که انسان معصوم نیست. بعد از عصمت پیامبران دیگر عصمتی نیست. و مفهوم حدیث نبوی علیه السلام خیر الخطائین التوابون این است که همین بشریت به نحوی مرتکب لغزش خواهند شد، مرتکب گناه خواهند شد، اما این لغزش ها، این معصیت ها در یک درجه نیستند. بعضی ها لغزش هاشان کمتر است، بعضی ها درصد لغزش هایشان بیشتر می باشد. و اینجاست که بهترین لغزش کنندگان توبه کنندگان هستند. به طور عموم فرمایش دادند پیامبر ما علیه السلام بهترین خطاکاران چه کسی است؟ اون کسی که بر خطایش استمرار نکند، اون کسی که بر خطایش مستمر نباشد. بهترین خطاکاران اونهایی که در واقع چه توبه میکنند. پس در نهایت این مبحث الله واحد عز وجل دعا میکنم که به همگی ما توفیق و عنایت بفرماید که در واقع بتوانیم از جمله استغفار کنندگان باشیم، از جمله پشیمان کنندگان باشیم، از جمله توبه کنندگان باشیم و ورد زبانمان دعا باشد و ورد زبانمان ذکر باشد و همیشه از الله واحد عز وجل درخواست کنیم که به لطف و کرمش گناهان ما را، معصیت‌های ما را، لغزش‌های ما را ببخشاید. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.